برو فریب داد، تو نمیفهمی مگر؟ پدر شما چی ها میگویید؟ چشمانت را کجا گفتم؟ سرکشی کرد، گفت نام من شمشیر است، با گوشی خودم شنیدم. شمشیر؟ الو، با آتش سر و کار گرفته ایستاده هستند شینار. امروزه ترکیش‌ها از خاطرت برآمد به فکرم. ابا حمزه در دست من نیست دلشو. بس کنین نیرنگ بازیت را. ابو حمزه در دست اون زن است که خودت روان کرده بودی. وای آدمانت را پرداخت. سفسطه نخوان. خواهی باور کن، خواهی نه. ابو حمزه در دست من نیست، در دست همون زن است. گوش کن، راستی من نمیدانم. من با تو داد و گریف کردم و تو را میشناسم. دیگرش به من هیچ فرقی ندارد. بخیر است پدر. میگوید او را به شما داده است. ابو حمزه را وای گرفته است. بعد گرفتن ابو حمزه آدمان ما را به قتل رسانده، او را با خود برده است. نه پدر، این ناممکن است. اصلا شنار باز یکون کار دیگر را پیش گرفته است. تو یک بمب دیگر آماده کن. اصلا شنار را بار دیگر آگاه نمودن لازم. مسئله آدمان خودمان را تفتیش کن در چه احوال هستند. باور کنید شما اشتباه میکنید. دمت را گیر از تو نمیپرسیم. من سرده بیایید میرویم. راهگار سرده برو. سلاحایتان را پرتاید. پرتاید میگویم. پرتاید سلاحایتان را. تو کی هستی؟ چکل مرو پیدا کردی؟ من پلیس ترک هستم برادر، میدانی ها؟ پرتاید اکنون سلاحایتان را. پرتاید گفتم به شما. ما از این ترپاله. هرچی؟ من از تعینات مخصوص. بعد چی؟ عملیات ما عمومی جهانی. شما در یگان عملیات عمومی جهانی نیستید. پرتاید سلاحایتان را گفتم. پرتاید. کنی بنازی میز گذارد. بنازی میز گذارد گفتم. سلاح را نرس. نجو در جای دیست. دستم را گشو. کنی تا جای خیز. ای ابله نوبکو، تو هم از قبیله بیشرف آموده یا؟ هیچ گپ نی. بمب آموده است پدر. خیلی خوب، زود با کار شروع کردم بازی. گوش میکنم. شما کارو چکل پیش میبرید؟ چی شد؟ برای گرفتن من زنی که روان نمودی از اگنت اینترپول برآمد. تو چی ها میگویی؟ شکر که خلاص شدم. در اینجا یک نفر آدم کش از دست ای تعینات میباشد. نامش را کارلس میگوید. سلام رسو. بیا زود به نزدشان رویم. حاضر در کجایید؟ با خدا نمیدانم. اینجا مثل یک خرجگی میباشد. فهما حاضر میبرایم. بمبا چی میشود؟ بمبا کی بهتر کنیم؟ مان یک طرف بمبا را. برای چی؟
بمب‌هایی که در داخل ترکیه مترکه برای خارجه ها آنقدر ارزش ندارد. اما یک اگنت اینترپول رو در بخش مستقیم سرش رو بریدن و این کار رو همچون یک مسلمان حقیقی کند، یک بمبای خیلی از اینجور صفحات شد. فهمیدی اکنون؟ راجع میره. اوه شمشیر در کجایی تو؟ اصلا چینار مرا دستگیر کرد. دستگیر کرد؟ اکنون با شما کار کردنم رو میداند، اما علاج کرده از دستش گریختم. چرا این خیلی نگاه میکنید؟ آخر من تا حال با شمایم کن. فهمم. بیا با ما، با تو کار داریم. سالسا این چه سورپریزی بهترین. نه من اوید تو بحث میکردم. من هم فکر میکردم که شما اوید ابو حمزه چیکار کرده؟ کنی بیا با من، با تو یک نقشه بهترین دارم. شنیدن پس باورت نمیآید. چی بوده است کنی شنویم؟ حاضر مثل بمبا یک نقشه دارم. چیکار میکنه؟ ساده ساده گفتم ساده. آن اکنون وقت شکنی هم سر می شود. مرا هزارها بار شکنجه نمودند، ولی محض به خاطر هستی تو من نماندم. امید و باوری داشتم که روزی به وصال هم میرسیم. من تنها به خاطر تو در این دنیا نفس میکشیدم. آیشه آیشه گل بخیر است؟ مثل کشتی هایی در بحر سیاه می نمایی. مسئله ابو حمزه است مگر؟ نه چیزی نباشد، خوب است. چی بوده است؟ هوشگل، با اکم در تماس نشدم. اکم در کجاست؟ نمیدونم. چخیر نمیدانی؟ او با تو نبود مگر؟ بعد اونجا به نزد پدرم رفتیم. او رو در یک جای محکم کرده است. چی؟ چخیر؟ در کجا؟ پدرم میگوین که عریف حالا وای دشمنی ما میباشد. شما شوخی میکنید مگر؟ ما هم مامانیک هستیم. اکم را خدا خوب میدانی. از پشت چنین رفتارهای شما خودش را دیوانه ایست میکند. آیشگل دیوانه. شاهین، خودت را به دست گیر. آرام شو برادر. عینی حال کمبودی های دیگر داریم. آرام باش. از کارلس هم خبر نیست. میترسم به سر آیشگل بلانا اومده باشد. اوه، تو غمی کارلوس نخور. با او یکون چیز نمیشود. حالا میبینی که از اونجا برآمد. از پس کارت شد. چی پخشی مستقیم است؟ البته مستقیم است. با طریق اینترنت. نیست. کارلوس در اینجا نمی نماید. گوش میکنم. چی؟
فهمو سروغه رو بدهید. این کارلوس می باشد؟ Oyshagul, این رو شما دیدنتون لازم. با اکران اساسی نگرید. این کارلوس است. خدا جزایتان را دهد. این نقاب پوشکی باشد. اینترپول؟ این خودش چی گفت هستن؟ نیروهایی در عراق شمالی بودن نفذ از قانون اساسی دولت برارند. اگر به این زن را با طریق پخش مستقیم سر از تن جدا میکنیم، برای نجات این زن 1 ساعت وقت برایتان داده میشود. این برایتان تهدید یا آگاهی نیست، این پیام است. الله اکبر، الله اکبر. الله زند. اکنون احوالمان تماما بد شد. بحران عمومی جهانی داریم. تمام سفارتخانه های خارجه و بالای سرمان میشینند. در حال مکان زیستشان را یافتن آن لازم. اگر تا کجا رفتن کارلوس را معین کنیم مکانش را هم میابیم. راست میگویی. ببینی لیلا، یک کار کرده او را تا کجا رفتنش را معین کن. مایلش رئیس. وقتمون خیلی تنگ است. اجازه ده سر این زن را ما نمیشود. من این کارها را برای شمشیر پنهان نمودم. یکشان وقت شد که از ما دور شده بود. از برای همین از برای من آماده برای این کار. البته آقای آلجان چه امری که دهد اطاعت میکنم. یگان گپ داشتی؟ اکای عریف، این خواهین ها با تو چی کار کردن؟ من سکرگی! کارلوس! کارلوس! اجازه دهید اول سری این را ببریم. این خیلی زیاد گپ میزده است. خاموش! آوازتان نبرار! خاموش! آزن سرش را برام یا نه؟ ها؟ برام! نمی شود. از آنی من است. ابله. میدونستم که نمرده ای. میدونستم که زنده ای. تو را در نزد خانه بالکت دیده بودم. در همان جا بودی. بله، من بودم. مرا به چی احوال آوردی؟ از این هم بدتر شد. تو را از این بدتر میکنم. اکای عریف، رفتمش را بگیرون تا که دیگر آوازش نبراید. این ابله باید نفس نگیرد. این همون به انصاف است. اکای عریف، دمت را گیر.